اینجاست. شوخی میکنی دیگه نه؟ خوب نیستم؟ معقول ترن، یکم میشه روشون فکر کرد. پس امتحان کنی؟ خیلی ممنون. باشا برو پیش آقاتون حرف گوش کن. نذار این مانکنا حق بچه‌تو بخورم. امروز این ایشین خانم گفت که فردا میاد اینجا که قهوه بخوریم. تا مادر رو راهی میکنی منم میرم دستشویی. کجا بود؟ بالا. حتما یه سر نخی گذاشتی اینجا جناب هست. دنبال چیزی میگردی ایشی؟ چیزی که دنبالشی اینجا نیست، اما همینطور ادامه بده. آخ سب کن، پشت یقت کج شده. کیه این وقتش؟ یوسف عزیزم بهش گفتم بیادیم پروانه شرکت تو رو باطل میکنیم، صحبت داریم با هم دیگه.